احذر من اسباب الغفله. غفلت بیماری عصر است. پیامدها، سببها و درمان آن. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. غفلت از الله، غفلت از نماز، تجاوز از حدود الهی، فرو رفتن در دنیا، انس گرفتن با گناه، ضایع کردن وقت خالی، اینترنت، همنشین بد، غفلت از مرگ. اصلاح کن، نجات میابی، تسلیم شو، سلامت میمانی. فروتنی کن، عزتمند میشوی. خود را نیازمند درگاه الله کن، عزیز و بینیاز میکردی. ای غافل از آخرت، بیا برای آخرت خود عمل کن و آماده شو. بدان که نزدیکترین غایبی که همه امان منتظر آن هستیم مرگ است.